چی گفتش؟ گفتش مراقبش باش. بعدم پا شد رفت. کجا رفت؟ بیرون دفترش. گفت از شما دوتا میترسم. میترسم یعنی چی؟ حالا آروم باش. خودش خوب میشه. بگو دیگه آیشه، از چی ترسید؟ حس کرد میخوایم خیانت و عادی جلوه بدیم. خب راست میگه دیگه. اصلا دلش نمیخواد بیاد پیشم یا حتی ریختم و ببینه. میدونی حس کردم اگر رگمو بزنم بشنوه و قلبش برام بریزه. بیمارستانم که اومد حس کردم قلبش ریخته. ولی وقتی که رفت فهمیدم اون بود که قلبمو به هم ریخته. پس نمیخواد با این خیال بمیری. فکر نکنم بخواد بیاد ببینتت.